وقتی بچه بودم کنار مادرم میخوابیدم و هر شب یه آرزو میکردم. مثلا آرزو میکردم برام اسباب بازی بخره. میگفت میخرم به شرط اینکه بخوام. یا آرزو میکردم برم بزرگترین شهر بازی دنیا. میگفت میبرمت به شرط اینکه بخوام. یه شب پرسیدم وقتی بزرگ بشم به آرزوهام میرسم؟ گفت میرسی به شرط اینکه بخوام. هر شب با خوشحالی میخوابیدم. انقدر خوابیدم تا بزرگ شدم و آرزوهام کوچیک شدم. دیشب مادرم رو تو خواب دیدم. ازم پرسید هنوزم شبها قبل خواب به آرزوهات فکر میکنی؟ گفتم شبها نمیخوابم. گفت مگه چه آرزویی داری؟ گفتم تو اینجا باشی و من هیچ آرزویی نداشته باشم.